میان خیمه غمگین نشسته زینب نالا، دو چشمش منتظر بر در دلش در صحنه میدان. دمی بگذشته و صوت حسین بر او نمی آید، به گوش او فقط آید صدای شیهه اصفهان، صدای آه و افغان یتیمان صبر او برده، به کف آبی ندارد از برای آن همه از شاه. ز فریاد آواز افغانه حرم شده محشری برپا، ولی زینب کندش که خود از چشم حرم پنهان. به خیمه داخل دری کوچک بود بی تاب بابایش، دمادم گیرد از امه سراغ باب خود